طوفان یاد توست یا بیداد این همه دلتنگی؟ وای که خانه خراب بی تو بودنم هنوز. می آیی و وسوسه میزایی در گاهان بیگاهی که روزگار هیچگاه چون این بیدریغ نبود گیراندن به آهی که نبودن تو را به هر نفس هوار میکشم و تو نقش میزنی بی خیال دیوانی تو را هر بام و شام مات به حیرانی میشمارد. هستی نیستی، باشی نباشی. و چنین است لیلی کنان کودک خیال و کوه تردیدهای بودن نبودن. آه از این کودکی خیال و انبوهی یک کوه ویرانی. حالا تو می نشینی و آسمان ریسمانت بار می کنی به گوش بیکاری که جان به لبش رسیده است. از این همه سکوت له له می زند به هر چه که باشد تن دهد و تو هورایی به خود می کشی به ربط گودرزی به شقایقی بیچاره الفبایی که حرمت حتی بردهداری را حسرت می کشد از همان الف آسمانی که تا یای ریسمان ردیف می کنی. می بینی من هم چه بخواهم چه نخواهم می شنوم حالا که سنگ مفت و گنجشک مفت. تو هم ربط و رابطه هر بازی که خوش بنشیند بنشان به لاطائلاتی که دیگر پر کرده است روزگار ما. دلواپسی و حبابی شدن تو از خود می سازی نه صدایی بماند نه ادایی وقتی به خدایی. نه فرقی نمی کند یک ناسزا هم حواله کنی از برای من چه که بیمحل رسم این ربط و رابطه است. این هم روش واژه رسا نیست، کلام رنگ باخته است. سازهای خموش نت باخته خاک میخورند. صدا بهت سکوت همه دنیا را کس کرده است خاک. سترون اندوه باری میگرید خیابان. از این همه دار به تنگ آمده است خیابان. از این همه دار به تنگ آمده است. گورها ناروایی یک تاریخ فریاد می کنند. آیه ها تلاوت شکنجه اند. انفرادی تناب چارپایه پاندول می شود انسان. تعبیر رحمان و رحیم. وای چه نفرتی است چه نفرتی است الله چه نفرتی است الله.
اشک می شویم، چونم چکه های جاری بر پیشانیم. سوگهای هر آدینه به راه، آه شعله کشانی تاب می برد. خاوران خاوران خاوران، بغض در من هوار می شود. چه تابستان خونباری، چه تابستان خونباری همراه. وا نفسای نفسگیریست اندوه باران خاکستری. باد را چه شد توده انبوه بگیراند. پرنده بال به باد داده تو گویی پرواز پریشانیست. چرخ در چرخه تکرار یک آسمان و یک گستری تا عمق به جان آمدن. چه آشفتگی غریبیست، نفس میگیرد شانه های کسب کرده کمر خم کرده است بار این همه سکون و سکوت. جنگلی باید، جنگلی که بگیراند هوار شبهوار خیل اسیران گرده به اندوه. خود ناباوران به زنجیرهایی باید هویی ها هیمه آتش مرگ یک بار شیون هم. حسرت بالها را باد میبرد. زمینگیری اندوه باریست، پرواز پرنده یک عمر. چشم به راهی آغاز میکنی از پایان حسرتی و کوله‌ای و آهی هبار. زنجیرها میراث رفتگانند، ما که از بارونی آفتاب نیامدیم تا دری و دریچه‌ای و چار کو به سکوت داد. چار پایه طناب
فاصله نفسگیری بودن نبودن. آه آن سوی پنجره غوغایی است رهایی. میدانی وقتی زمین در بوسگاه هر بام و شاه خورشید می آغوشد، چرا ما که از و به آنیم همه چیز به ویرانی نشسته ایم.